اگر قرار شما با امریکا بد بگویید جایگاهش حج نیست. اگر قرار انسان براءت انجام بدهد، براءت از اعداء امیرالمؤمنین علیه السلام جزء دینه، براءت از اعداء امیرالمؤمنین صلوات الله علیه. بینندگان محترم، و هیچ یک از ائمه علیهم السلام براءت از مشرکین را جزء مناسک حج، جزء مستحبات اعمال منا یا اعمال مکه قرار ندادند. خب اینا از بدعت‌های این جماعت جاهل، این جماعت که همون طالبان در بین جماعت عمریه به لباس اهل سیاست وارد شدن، در جماعت شیعه از اون 1000 مرتبه شیطانتر و زرنگتر و دجالتر این جماعت دجالی ظاهر شدن. سیاست نظام خودش اینه بینندگان عزیز، به خاطر اینکه اینها انسان‌های گمراهی هستند، فاسد العقیده، منحرف هستند و حتی شواهدی موجوده که اینا اصلا دشمن اهل بیت علیهم السلام هستند. خامنه‌ای